ассалому алайкум шунавандаҳои арҷманд. гуфторамонро аз силсилаи хониши адабӣ оғоз менамоем. ҳоло гуфтори 27-умро аз рӯи китоби адабиётшиноси варзида ва мунаққиди барҷастаи тоҷик соҳиб Табаров зиндагиномаи Садриддин Айнӣ солҳои 1875-1899 дар қироати Абдурашид Хоҷамкулов бишнавед. همین دو طرز بهادهی به احمد مخدوم دانش از دو جانب، از طرف دو گروه و دو طبقه و دو صنف جمعیت سببگار آن شدند که صدرالدین در هر موردی مناسب از زبان اشتراک کنندگان آن محفل و مجلس حوری قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم درباره احمد مخدوم دانش فعالیت جمعیتی و دولتی و مخصوصاً آثار علمی و بدیعی و ایجادی او معلومات نو به نو به دست درآورد و با توسط پرسجوی‌ها از حیات و کار و مهنت دائمیش و ایجادیاتش آگاه گردد. کار تا به جایی می رسد که اگر رقیبان و دشمنان احمد مخدوم دانش او را شاگرد شیطان می نامیدند، اشتراک کنندگان محفل و مجلس حوری قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم به این بها مقابل برآمده برعکس او را تا به درجه فرشته می برآوردند و خود عینی جوان هم این عقیده را دستگیری می کرد. با چنین دو طرز بهادهی به علامه های هر یک ملت از جمله تاجیکستان امروزه و آینده، از قدیم تا آینده دور در تمام دنیا دچار آمدن ممکن است. این چنین در آن محفل و مجلس های شعرا و اهل فضل حوری شریف جان مخدوم غایبانه درباره یکی از شاعران مشهوری همان زمان شمس الدین مخدوم شاهین بسیار سخن می رفت. عینی بعد شنیدن نام او در آن مجلس ها با تمام اشتیاق آرزو داشته است که این شاعر زبردست را هیچ نباشد یک بار بیند. او در این باره می نویسد: شاهین در آن وقتها در هنگام تأسیس محفل و مجلس های قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم در دام ندیمی امیر عبدالاحد بود که آزادانه به کسی رفت و آی کردن نمی توانست و بنابراین به خانه شریف جان مخدوم هم نمی آمد، وگرنه می گفتند که تا به دربار بسته شدنش هفته یک بار به آن مجلس ها اشتراک می کرد. صدرالدین عینی، کلیات جلد 7 صفحه های 28-29. چنان که دیده شد، صدرالدین به خاطر می آورد که در آن مجلس ها و شب نشینی ها با مهری نهایت بزرگ شعرهای تازه ایجاد شمس الدین مخدوم شاهین را دائما می خواندند و محاکمه می کردند. عینی در یادداشت‌هایش نسبت به شعرهای همه شاعرانی در آن محفل و مجلس ها اشتراک کننده تأثیرناکتر و احتراسناکتر بودن و دائما با اشتیاق تمام خواندن و شنیدن شعرهای نوی شاهین را با اسناد و محبت بی اندازه تأکید می نماید. در آن محاکمه ها شعرهای نو ایجاد شاهین نه تنها به صدرالدین بر این جوانان شعر پرست و شعر دوست تأثیر کلان می رسانیدند، بلکه او بیواسطه و مستقیما در آرزوی آن می گردد که این شاعر زبردست را هیچ نباشد یک بار بیند. او بعدها به واسطه تنها یک بار
از دور دیدن شاهین به این مقصد خیش رسیده باشد هم خودش و سخنانش را دیده و شنیده نتوانسته است. عینی فکر خود را در این باره به طور ذیل این طور بیان کرده است: شعرهای شاهین همیشه در آن مجلس ها خوانده می شدند و هر شعری که او گوید در روز دومی گفته شدنش به آنجا می آمد. هم صحبتان شریف جان مخدوم همگی او را به نیکی یاد می کردند و به من شعرهای شاهین از شعرهای همه آن شاعرانی که در آن مجلس ها می دیدم زیادتر تأثیر می کرد و با اشتیاقی تمام آرزو داشتم که آن زبردستی روزگار را هیچ نباشد یگان بار بینم. روزی در ریگستان بخارا یکی از خویشاوندان شریف جان مخدوم که هوسکاری شعرگویی بود به من شاهین را از دور نشان داد. شاهین به نظر من یک آدمی میان قدی لاغر بدن، میان ریش و چشم و ابرویش سیاه نمود. افسوس که او را از نزدیک دیده و سخنانش را از زبان خودش شنیده نتوانستم. بعد از 2 سال همان واقعه، سال 1892، او در رکاب امیر عبدالاحد در قرشی، سال 1894 صاحب تبرف وفات نمود. صدرالدین عینی، کلیات، جلد 7، صحیفه 29. چنین بهای بلند عینی به آن زبردستی روزگار و به آثار او، چنین ذوق و هوس زیادی او در خصوص آن که هیچ نباشد یگان مراتب شاهین را بیند و سخنانش را از زبان خودش شنود، از آن گواهی می دهند که وی از سالهای نخستین تحصیلش در مدرسه و مشاهده و شنیده هایش در محفل و مجلس های شعرای حوری قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم مقام و منزلت این شاعر را در تاریخ ادبیات آخر عصر 19 خیلی بلند می شماریده است. از جمله عینی به خاطر می آورد که در این مجلس ها و شب نشینی ها از آن سبب با مهری نهایت بزرگ دائما شعرهای تازه ایجادی شمس الدین مخدوم شاهین را خوانده و محاکمه می کردند که آنها نسبت به شعرهای همه دیگر شاعران در آن مجلس اشتراک کننده تأثیرناکتر و پر احساستر بودند و آنها را با اشتیاق تام می شنیدند. همین سبب بران می گردد که آن شعرهای نویجاد شاهین به صدرالدین بر این جوانان ادبیات و شعر دوست تأثیری کلان می رسانیدند. تأکید باید نمود که در کار جمع آوری قوه های پیشقدم ادبی و روشنفکران آن زمان بعد از حرکت معارف پروری احمد مخدوم دانش و دایره ادبی و معارف پروری او، محفل و مجلس های حوری قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم مقام و موقعی کلان داشتند. پیش از همه معارف پروران نسل یکم و بعد از آن کم و بیش محفل قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم به معارف پروران نسل دوم تأثیری رسانیدند. از جمله محض در همین حولی شناسایی با اهل ادبی با معرفت و پیشقدمی زمان و ناراضیان ساخت امارت و درک آثار شاعران معروفی بخارا با شرافت قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم به صدرالدین میسر می گردد. خود قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم گرچندی به قطار معارف پروران نسل یکم بخارا داخل نمی شد، ولی از آغاز سالهای 90 عصر 19 سر کرده یکی از روشنفکران و ترقی پروران دوره خود حساب می یافت. او شعر را خوب می فهمید و خودش هم شعر می گفت و شاعرانی گوناگون اسلوب و مختلف ذوق را در دایره مجلس و محفل خود جلب و جمع می نمود. عینی جوان باشد در ساعتهای فارغ از خدمتش
از این مجلس و محفل ادبی او با فهمیش و مهارت شخصی خود از آنها در آن سال و ماه‌ها هم سبق می گرفت و هم بهترینانش را از خود می نمود و استفاده می برد. بی مبالغه قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم در تربیه و فعالیت ادبی و بدیعی هم میرزا عبدالواحد منظم و هم صدرالدین عینی برین جوانانی با استعداد و کشف و اختراع قابلیت ایجادی آنها یکی از مددگاران اساسی حساب گردیده بود. از همین سبب قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم را کشاف نخستین قابلیت میرزا عبدالواحد منظم و صدرالدین عینی و به میدان ادبیات تاجیک داخل کردن آنها شماریدن ممکن است. عینی بعدها آن روزها را به خاطر آورده چنین نوشته بود: خود شریف جان مخدوم در وقتهای تنها ماندنش بسیار شعر و اثرهای بدیعی می خواند و جایهای ذوق‌آورش را بلند خوانده به من و میرزا عبدالواحد ایضاح کرده می داد. گاه ها شاهنامه بر این بعضی کتابها را به ما خوانده خود گوش می داد، جایهای غلط خوانده ما را تصحیح می کرد و جاهای ما نفهمیدگی را ایضاح می داد. صدرالدین عینی، کلیات جلد 1 صفحه 33. عینی در مهمانخانه قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم اگر هفته 3 شب با اهل علم و ادب، با کسانی که دانشمند و آزاد فکری همان زمان به شمار می رفتند وامی خورد، از لطیفه گویان و سخنورانی زمان که از شنیدن گپهای آنها خزینه دانش کس از لفظ و معنی پر می شد بهره می گرفت. از مخزن فرهنگ و دانش، عقل و معرفت و اشعار آنها فراوان استفاده می برد. علاوه بر این او گاه گاه در وقت ساعتهای خالی و آزاد، فراغت و تنهاییش هم با کتابهای کتابخانه بای خوجینش شریف جان مخدوم شناس می گردید، هم آنها را قرائت و مطالعه می کرد و هم پارچه های جداگانه یگان رساله و بیاض یا کلیات و دیوان و یا کتاب حکایه های سرآمدان ادبیات فارس تاجیک را در قرائت قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم می شنوید. عینی چنین ذوق مطالعه آثار بزرگان گذشته را از جانب قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم بار دوم به طور ذیل شرح داده نوشته بود. خود شریف جان مخدوم باشد در وقت تنها ماندنش دیوانهای کلاسیک ها و کتابهای حکایه را بسیار مطالعه می کرد و جاهای فوق العاده و دلچسب آنها را به من و میرزا عبدالواحد شرح داده به ذوق خود ما را هم شریک می نمود. بعضاً کتابها را به ما خواننده خطاهایمان را اصلاح می کرد و جاهای نفهمیدگی ما را ایضاح داده می فهماند. عینی، کلیات جلد 7 صفحه 45. این ذوق و هوس به مطالعه و قرائت و کتابخانه قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم چی به عینی و چی به منظم تأثیر نرسانیده نمی توانستند. چنان که دیده می شود یکی از سرچشمه و مخزنهای اولین و معلوم و مشهور علم و دانش، ادبیات و صنعت و شعر و شاعر پرستی من بعده عینی همان کتابخانه بای و مشهور قاضی شریف جان مخدوم صدر ضیا بوده است که عینی من بعد 10 ساله ها از آن آزادانه استفاده می برده است. خود او درباره چگونگی آن کتابخانه نیز معلومات زیرین را می دهد. کتابخانه شریف جان مخدوم بهترین و بایترین کتابخانه خصوصی شهر بخارا بود.
در وی نادرترین کتابها را با خط خوب و خوانا و کتابتی به زمانی تألیف نزدیک و بعضاً با دستخط مؤلف یافتن ممکن بود. همانجا جلد 7 صفحه 45. بعدها پسر قاضی شریف جان مخدوم صدر ضیا، محمد جان شکوروف، سال تولدش ماه رجب سال 1342 هجری یا که ماه فوریه سال 1924 سال شماری نوی میلادی، در یادداشت‌های خود جاده حق پیموده ام این معلومات عینی را پرره تصدیق نموده می نویسد. تهخانه ما مدان خیلی کلانی داشت. به مدان کم می در آمدند. گرداگردی مدان یخدان صندوقی چرمینی کلان گذاشته بودند که قریب برابر پهلو بود. یک وقت فهمیدم که این یخدان ها پوری کتاب بوده است. بعدتر معلوم شد که این کتاب ها همه دستنویسی کمیاب فارسی و عربی بودند که یا به دست مؤلف یا با قلم یگان خطاط مشهور کتابت شدند. از بین آنها نه تنها مهمترین نمونه های ادبیات بدیعی معاصر و عصرهای گذشته، بلکه عاید به طب، حساب، ستاره شناسی، نباتات شناسی، جغرافیا، تاریخ، فلسفه، زبان، خوشنویسی و غیره کتاب‌های عجیب دریافت کردن ممکن است. گرد آوردن این کتابخانه دستنویس‌های نادر را پدر صدر ضیا عبدالشکور آیت که فاضل زمان و شاعر بوده، قاضی و قاضی کلان هم شده بود، سر کرده. خودی صدر ضیا یک عمر دوام داده است. صدر ضیا کتاب‌ها را از روی موضوع و مؤلفان تقسیم بندی کرده کاتالوگ ترتیب داده بود. محمد جان شکوروف، جاده حق پیمودن، صدر ضیا، فرهنگ 1991، رقم 3 صفحه 42. مطالعه دیوان و کتاب‌های گوناگون از جمله نادرترین دستنویس‌های این کتابخانه قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم به صدرالدین امکان دادند که با ثروت‌های معنوی بی‌بهای علم و ادب، تاریخ و مدنیت، دین و فلسفه، مخصوصاً با آثار سرآمدان نظمی بای و سرچشمه‌های مهم دانش و فرهنگ فارس و تاجیک مکمل و عمیق‌تر آشنا گردد. همینطور با تعبیر عینی خود این حال برای یک طلبه معنی جوی یک خزینه معلوماتی بی انتها بود. صدرالدین عینی، کلیات، جلد 7 صفحه 45. چنان که دیده می شود صدرالدین عینی در حقیقت همچون طلبه معنی جوی بعدها از این گنجینه بی بها کتابخانه شخصی قاضی شریف جان مخدوم صدر ضیا همچون یکی از سرچشمه‌های علم و ادب، مدنیت و صنعت و شعر و شاعری فراوان استفاده برده بود که همه اینها او را امکان دادند که دهها مقاله و اثرهای علمی، ادبیات شناسی، مخصوصاً نمونه ادبیات تاجیک، تاریخی، پداگوژی، دینی و امثال آنها را به وجود آورد. بعدها عینی جنبه و پهلوهای ایجابی خدمتش را در حوری قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم به یاد آورده در این باره با احترام می نویسد. خصوصاً به شخصیت خدمتگار نرسیدن خوجین و با من بر این خدمتگاری صحرایی نوازشکارانه معامله کردن او در زمانی که خوجینان دیگر به خدمتگاران خود بی نشنام و نفرین کوچگی یک دهن نان نمی دادند دل مرا برده بود. همانجا جلد 7 صفحه های 45-46. در آن سالها
گرچند حوری نهایت بزرگی قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم یکی از مرکزهای بایترین و نادرترین علم و دانش، ادبیات و صنعت و شعر و شاعری در بخارا شماریده میشد، با عینی با سبب سیرکاری و مهنت و خدمت نهایت بسیار و زیاد در این حوری شرایط و امکان و وقتی خالی باقی نمی ماند که سبقهای مدرسگیش را بیشتر و زیادتر آموزد و این چنین از کتابخانه او بیست و همه وقت استفاده برد. سختی و دشواری و مشکلی فعالیت و مهنت و زندگی عینی در حوری قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم در سال دوم تحصیلش پیش از همه از همین جا سر میزند. کاری او در دو حوری درون و حوری بیرون به او خیلی کم امکانیت میداد که از آثار پرقیمت کتابخانه شریف جان مخدوم فراوان استفاده برد، از محاوره و صحبت‌های اهل محفل آن بیشتر بهره بردار و بهره ور گردد، چون که در آن شب و روزها به او کاری خیلی زیادی را می‌فرمودند. این حالت و وضعیت روزگذرانیش را خود عینی با جمله ذیل این طور جمع بست کرده است: در آنجا در حوری شریف جان مخدوم احوالم بد بود. برای اینکه خدمت، خصوصا خدمت‌های وزنین، از فرصت و طاقت من زیاد بود. صدرالدین عینی، کلیات، جلد 7، صفحه 46. چنان که دیدم در سال تحصیل 1891-1892 22 سپتامبر 1891 22 مارس 1892 در حوری قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم از یک جانب به او اندک شرایط مساعد پیدا گردید که با یک زمره شاعران معروف و معلوم آن دورگی بخارا و نمونه های اشعار آنها شناس گردد. تصوری کامل و خوب و نیک هم درباره آنها و هم مخصوصا در خصوص دانش، شاهین، صهبا و بعضی دیگر ایجادکاران آوازدار شهرتمند و نامدار پیدا کند، از کتابخانه بای خوجینش استفاده برد. ولی از جانب دیگر او به سبب زیاد بودن خدمت و استثماری بی امان و کار و مهنت بی اندازه و سنگین نمی توانست که به مثل سال تحصیلی 1890-1891 از فرصت استفاده برده هر روز تعلیم و تحصیل 3 درس خواند. عینی در هنگام خدمتش در حوری شریف جان مخدوم تنها 1 درس را هم در نزد داماللای کنجکیش ملا عبدالسلام به زور با خواصی پراکنده و پریشان می‌خواند. به طور دیگر گوییم به سبب دوچاری استثمار و خدمت‌های بی اندازه خوجینش و زیاد بودن کار در حوری شریف جان مخدوم او چی برای خوانش و تعلیم و چی درس تیار کردن نه وقت می‌یافت و نه امکانیت. حالان که عینی از صحرا به بخارا محض با مقصد خواندن و تعلیم گرفتن و دانش اندوختن آمده بود. عینی همین سنگینی و وزنینی احوال خود را در حوری قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم بعدها این طور بیان کرده است: من روزانه برای درس خواندن و درس تیار کردن هیچ وقت نمی یافتم. بنابراین 3 درسی را که سالی پیش در وقتی در مدرسه میر عرب بودنم داشتم به 1 درس فراوردم. از گذری 4 خراس حوری شریف جان مخدوم تا مدرسه میر عرب که قریب 1 کیلومتر راه بود دوان رفته با خواصی پریشان در پیش ملا عبدالسلام 1 درس از قافیه خوانده می آمدم و باز کتابم را به تاقچه مانده به خدمت مشغول می شدم. و حالان که مقصد اساسیم از استقامت بخارا و کشیدن دشواری ها درس خوانی بود. همانجا جلد 7 صفحه 46. به ضمن همه اینها صدرالدین در هنگام خدمتگاری در خانه قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم
با خوراک و طعام تأمین باشد هم به سر و لباس و پایافزال احتیاج خیلی کلان داشت، چون که خوجینش او را با سر و لباس و پایافزال تأمین نمی کرد. صدرالدین بعدها می فهمد که نه تنها او بلکه همه خدمتگارانی که در حولی شریف جان مخدوم کار و مهنت می کردند هیچ گونه مزد نمی گرفتند. با سر و لباس تأمین کرده نمی شدند و رایگان و بیمزد کارهای خواجگی او را به جا می آوردند. بعدها خود عینی یکی از سببهای این را به طور ذیل بیان کرده است. بعدها من فهمیدم که همه خدمتگارها در اینجا بیمزد و بی لباس کار می کردند. وکیل خرج میرزا بدی برای آن بیمزد کار می کرده است که به روز خوجین قاضی می شود و از سایه دولتی وی بسیار پول خواهد یافت. میرزا عبدالواحد مثل من بی پدر و مادر و بی خویشاوند بوده است. یک نفر قدردانی پدرش او را به اینجا آورده مانده است که در کوچه ها سرسری نگردد. در اینجا یگان چیز یاد می گیرد. بنابراین او برای در آینده میرزای قاضی خانه شدن انشا، مکاتبات و وثایق مشق می کرد. لباسش را از میراث پدرش که به کسی سپرده مانده بوده اند تیار می نمود. سیس عبدالکریم یک آدمی صحرایی بود. اکی او با شریف جان مخدوم شریک، هم سبق و هم درس بوده است و او می خواسته است که به مدد مخدوم شریف جان 10 مکافاتی علمی گیرد. بنابراین برای خوش آمد دادر خود را در اینجا سیس کرده مانده بوده است. وقتی که او 10 گرفت دادرش هم از اینجا رفت. مثل بالای مرده 100 چوب نگاه و بینی 2 اسب هم به گردن من بار شد. تنها من بودم که در اینجا به هیچ مقصد فقط برای شکم سیر کرده خواندن کار می کردم. درست است که من از اینجا بسیار چیز یاد گرفته ایستاده بودم، لیکن کار زور و تنم برهنه بود. صدرالدین عینی، کلیات، جلد 1، صفحه های 33 34. از هر یک جمله، عباره و افاده و فکرهای بالا تنها بوی حقیقت را احساس کردن ممکن است. هم رزالت شریک درس قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم، هم دادری آن شریک درس سیسی دهاتی صحرایی عبدالکریم، هم به بالای بسیاری خدمت، خصوصا خدمت‌های وزنین و از فرصت و طاقت زیاد، یعنی استثماری بی امانی صدرالدین، باز به ذمه صدرالدین نورس بار کردن نگاه و بین 2 اسب آن سیسی از حولی قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم گریخته که به او زوری و مشکلی زیاده به وجود می آورد، هم کار و مهنت، هم برهنگی تن و بدنش، هم پیش از همه از 2 درسی مدرسه در دوام سال تحصیلی 1891-1892 محروم گردیدنش، قسمتی من بعدی ملا بچه صدرالدین را حل نمودند. می بایست او به این جبر و ظلم بیرحمانه خوجینش تاب آورده و یا خود را از آن خدمت‌های سیر شمار رها نماید. بنابر همین صدرالدین چون قهرمانان اساسی اثرهای من بعدش آدینه، یادگار داخونده، نیک قدم، بابا غلام، راه گریز را از حولی قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم پیش می گیرد. از جمله های بالا باز معلوم می گردد که او در حولی قاضی کلانزاده شریف جان مخدوم گرچندی به هیچ مقصد شخصی و طمع و خوش آمد مهنت می کرد، هم کارش زور بود و هم تنش برهنه، ولی او بجای 3 درس روزهای تحصیل تنها در 1 روز 1 درس می خواند و خلاص. شما گفتار 27 را از روی کتاب ادبیات شناسی ورزیده و منقد برجسته تاجیک صاحب تبرف
зиндагиномаи Садриддин Айнӣ солҳои 1875-1899 дар қироати Абдурашид Хоҷамқулов шунидед. Коргардон Шералии Нағзалӣ. поёни гуфтор аз силсилаи хониши адабӣ. шод бошед.